سلام علیکم. امروز میخوایم ایردراپ یا تستنت پای اسکوئر رو با هم بررسی کنیم. تستنتی که جذب سرمایه 12.5 میلیون دلاری داره. تو قسمت اینوسترها این تستنت اسامی پروژه چون پالیچان کاپیتال، روبوت ونچر و سامسونگ نکست رو مشاهده میکنید که میشه گفت از نظر اینوسترها پروژه قوی به حساب میاد. ولی نکته که باید توجه کنید و میشه گفت نقطه ضعف این پروژه نداشتن توکن تایید شده و ایردراپ تایید شده و این یکی از بزرگترین نقطه ضعف این پروژه است و میشه گفت تستنتش هنوز ایردراپ تایید شده این نداره. ولی فعالیت این تستنت خیلی واسم جالب بود. قراره پای اسکوئر قراره یک ساختار ایجاد کنه که کاهش هزینه ها و یه جورایی مشکلاتی که بین بلاکچین ها هست رو برطرف کنه. اینو اگه بخوام خیلی خلاصه به واسهتون توضیح بدم، ببینید مثلا ما فرض میگیریم که یه مقدار سولانا داریم، میخوایم این سولانا رو تبدیل به بیت کوین کنیم. سولانا روی یه بلاکچین جداست، بیت کوین روی یه بلاکچین جدا. اگه بخوایم این کار رو انجام بدیم باید از سایت های بریج استفاده کنیم که استفاده از سایت های بریج هم هزینه داره و هم یکم مشکلات که این پای اسکوئر میخواد این عمل بریج رو تو سایت خودش انجام بده با بیشترین سرعت و کاهش هزینه و بدون هیچ گونه مشکلاتی. هدفش خیلی خاصه. خودم میخوام روش فعال باشم و گفتم یه ویدیو بگیرم واسه شما هم اگه دوست داشتی میتونید تو این پروژه فعال باشید. لینک این پروژه رو مثلا میشه تو قسمت دیسکریپشن میذارم. اصلیشه و هیچ گونه رفراری فعلا این پروژه نداره. لینکو که باز کردی همچین صفحه میبینید. لینکو سعی کنید با مرور میسیز براوزر باز کنید. لینکو که باز کردی همچین صفحه میبینید که واسه ثبت نام میید روی این قسمت منو همبرگری بالا کلیک میکنید و لاگین رو میزنید. اینجا ازتون ایمیل میخواد که ایمیل رو اینجا وارد میکنید. بعد اینکه ایمیل رو وارد کردید سند کد رو میزنید، یه کد تاییدیه به ایمیلتون میره که کافیه اون کد رو کپی کنید و تو قسمت مد نظر پست کنید. وارد ایمیلامون میشیم، یه رفرش میزنیم. خب من از قبلم ثبت نام کردم که یه بار ایمیلش از قبل اومده. خب اینجا کد جدید رو میایم وارد میکنیم و وریفای رو میزنیم. وریفای رو که زدیم ازتون یه یوزرنیم میخواد که یوزرنیمش اینجوریه. میتونید یه یوزرنیم به دلخواه وارد کنید و بعد ست یوزرنیم رو بزنید و الان من آپدیت هم کنم. اگه خواستی میتونید رو قسمت پروفایلتون بزنید و یوزرنیمتون رو آپدیت کنید. کلا فعالیتش انجام یه سری تاسکاست که واسه اینکه به تاسکا دسترسی داشته باشید بیاید رو قسمت کوست، اینجا رو منو همبرگری بزنید، بیاید رو قسمت کوست. اینو که زدید یه سری تاسکا در اختیارتون قرار میده که میتونید با انجام اون تاسکا یه مقدار توکن رو دریافت کنید. تاسکاش هم به شدت ساده است. یه سری تاسکای سوشاله که واسه انجام هر تاسکی کافیه رو تاسک مد نظر کلیک کنید. مثلا اینجا ازمون خواسته که اکانتش رو فالو کنیم. اگه اکانت ایکس رو کانکت نکردید واسه دفعه اول به جای فالو یک کانکت ایکس میاره که کافیه روش بزنید و وارد اکانت ایکس میشه یا وارد یه صفحه دیگه میشه. اونجا یه اجازه ازتون میخواد که طبق هر پروژه اجازه رو بهش میدید و اکانت ایکستون کانکت میشه. خب حالا رو قسمت فالو بزنید. ببینید خودش اتوماتیک واسه دفعه اول که من این کارو کردم خودش اتوماتیک فالو رو انجام نداد. من وقتی رو قسمت فالو زدم شما کافیه واسه اینکه این پروژه رو انجام بدی، واسه اینکه این ببخشید تاسک رو انجام بدی، بیا رو این قسمتی که نوشته فالو پای اسکوئر رو این قسمت بزنید، وارد اکانت ایکس میشه. اونجا فالو رو انجام بدید و بیاید عقب. حالا فالو رو انجام میدیم و مییم وارد قسمت تاسکا میشیم و فالو رو میزنیم. اگه تاسکش انجام بشه امتیاز مد نظر رو دریافت کنیم. مثل اینکه تاسکش انجام نشد، حالا یه مقدار زمان میبره تا تاسکش انجام بشه. یه 100 ثانیه واسم زمان گذاشته که اولش 2 دقیقه زمان گذاشته بود که بعد 2 دقیقه تاسک مد نظر انجام میشه و تاسک بعدی میگه این علامت پای اسکوئر رو بیا تو اکانت ایکست اضافه کن، رو پروفایل اکانت ایکست اضافه کن یا رو اسم اکانت ایکست اضافه کن که کافیه. واسه اضافه کردن این بیاید روی این قسمت کپی بزنید، وارد اکانت ایکس بشید. اینجا بیاید رو قسمت پروفایلتون. خب میام عقب. رو قسمت پروفایل اکانت ایکسی که متصل کردید رو همون اکانت بیاید. خب میایم رو قسمت نمایه ویرایشو میزنیم و کنار اسممون علامت مد نظر رو پست میکنیم. ناممون اینه. خب میایم یه اسپیس میزنیم و پست میکنیم و ذخیره رو میزنیم. همین سادگی علامت پای اسکوئر هم اضافه میشه و کافیه واسه اینکه این تاسکش تایید بشه. بیاید رو قسمت وریفای اند کلیم بزنید. اکانت ایکسی که متصل کردید خودش چک میکنه. اگه اضافه کردید بعد 2 دقیقه همونجور که میبینید تایید میشه. حالا این مثل اینکه سریع تایید شد و 1000 تا
انرژی یا 1000 تا توکن به هم داد. اینجا میتونید امتیازی که به دست آوردید و مشاهده کنید. این رنکش فکر کنم باگ داره واسه همه 42، چون اکثر افرادی که ثبت نام کردن رنکشون اینجا 42 نمایش میده، ولی رنک اصلی رو بهتون میگم از کجا میتونید مشاهده کنید. حالا هر تسکی که انجام بدی یه تیکه تاییدم کنار تسکتون خورده میشه که این به منزله اینه که تسکو انجام دادید. تسک بعدیش گفته که یه پست در مورد پروژهش بسازید که کافیه پست ترید و از هوش مصنوعی مثل دیپستیک، چت جی پی تی، گروک، هر هوش مصنوعی این متن و اسم پروژه رو بهش بدید و ازش بخواید که یه سری توییتای ترید واسهتون بزنه که چند تا توییت پشت سر همه کافیه چند تا توییت پشت سر هم پست کنید و لینکشو اینجا بذارید و کلمو بزنید. بعد اینکه این تسکو انجام دادی میایم تسک بعدی. تسک بعدی هم در مورد پست گذاشتنه که 50 تا امتیاز داره. این تسک واسه ریپوست کردن و لایک و تسک بعدی هم واسه ریپوست کردن و لایک، ایش هم ریپوست کردن و لایک و یه پست دیگه که میتونید اینا رو خیلی ساده. کلا تسکای سوشال داره و یه نظرسنجی یا کویز هم داره که میتونید اینجا تو نظرسنجی شرکت کنید. خب من میام یکی رو انتخاب میکنم و امتیاز مد نظر فکر کنم بعد چند دقیقه به هم داده میشه. حالا این کویزا رو سعی کنید شرکت کنید یا یه نظرسنجیه که سعی کنید نظرسنجی رو هم شرکت کنید. کلا به تسکاش پرداختیم. بیایم واسه اینکه رنکتون رو مشاهده کنید کافیه روی این قسمت بزنید و لیدربورد انتخاب کنید. اینجا رنک اصلیتون رو نشون میده و رنکی که دارید با مقدار رنکی که دوستان دارن. رنک اول 2600 تا توکن داره، پوینتس داره، ببخشید 2600 تا پوینتس داره که رنکش آنچنان زیاد نیست. اگه بیاید شما این دو تا تسک رو انجام بدید فکر کنم 2000 تا توکن رو میتونید خیلی راحت دریافت کنید. حالا 1000 تا واسه این میشه 2000 تا 2500 تا 2500 تا آره 2600 تا کلا اگه کل تسکا رو انجام بدید یک 2600 تا توکن رو میتونید دریافت کنید یا پوینتس رو میتونید دریافت کنید و رنکتون بیاد بالا. پس رنک هم از این قسمت لیدربورد میتونید مشاهده کنید. رو قسمت لیدربورد بیاد رنکتون رو مشاهده کنید. حالا این از سایت اولش. حالا بپردازید به سایت دومش که خیلی مهمه. کلا تو تستنت ها باید تراکنش انجام بدیم که شبکهش باگاش برطرف بشه و شبکه سریع و اون هدفی که دارن برسن. این کلا تستنت ها هدفشون اینه که باگاشون رو برطرف کنن. پس حتما ادامه ویدیو رو ببینید و اون سایت رو هم با من همراه باشید که بهتون نحوه انجام تراکنش ها رو هم بگم چجوری میتونید تراکنش ها رو انجام بدید. اولین قدم اینه که بیاید روی این قسمت یوزرنیم یا ببخشید روی این قسمت کیف پولتون بزنید و این پرایوت کی رو کپی کنید. حتما این پرایوت کی رو کپی کنید و یه جای امن یادداشت کنید، چون هر بار وارد سایت میشید این پرایوت کی تغییر میکنه. این اگه الان پرایوت کی رو کپی کردید و دفعه بعدی که اومدید میخواید پرایوت کی اولی رو ایمپورت کنید، کافیه روی این قسمت بزنید و ایمپورت پرایوت کی رو بزنید و پرایوت کی اولی رو برید اینجا وارد کنید، یه جوری ایمپورت کنید. یعنی کلا تراکنشی که انجام میشه این آدرس اولیش انجام میشه، این آدرس شخصیتونه. وقتی که یه پرایوت کی بهتون داد اینجا یه مقدار توکن بهتون میده که آدرس دوستتون رو وارد کنید و نوع توکن. مثلا من میخوام USDC چقدر دارم اینجا 200 تا دارم. USDC رو انتخاب میکنم و مقدار رو میخوام 50 تا تراکنش بزنم یا آدرس رو بهش میدم، آدرس دوستم و سند رو میدم و به همین سادگی این تراکنش هم انجام میشه. بس هر از گاهی سعی کنید این تراکنش ها رو هم انجام بدید که این تراکنش ها خیلی مهمه. یعنی کلا تو تستنت ها باید تراکنش بزنیم تا باگ ها و مشکلات شبکهش برطرف بشه. کلا این بود از ویدیو امروز. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه میخواید تو این ایردراپ فعالیت کنید لینک این ایردراپ مثل همیشه تو قسمت دیسکریپشن یا تو قسمت کامنت ها پین شده. لینک سایت تراکنش هم اونجا میذارم که میتونید خیلی ساده از این دو تا سایت استفاده کنید و سهمی از این ایردراپ رو داشته باشی. اگه خبری از این ایردراپ اومد من حتما تو چنل تلگرامی آپدیت میکنم یا تو چنل تلگرامی میذارم. واسه اخبار پیشنهاد میکنم چنل تلگرامی حتما جوین بشید. واسه دیدن ویدیو بعدی چنل یوتیوب سابسکرایب داشته باشید. حرف دیگه نمونه تا ویدیو بعد. الله مهر.